دنباش تماشاوانین بررسیین روداوی هفیوینا ما به جاره تایبت به کردین خراسانی جبو کم بزانه بن روشا کردین خراسانی چوایه جیان وایان روزانه چوا دمشه پیوندی وان دگل کرد لبشن جداین کردستانی چوایه برز کلیم الله توحدی لویسکارو هالبسوانو میزوسیان کرد خراسانی میوانی میا گلب خیراتی برز توحدی اجی لطف مراعاتی سپاسگزارم. بهاره 1398 اولین جا که هستیم اقلیم کردستان و با اقلیم زیبا واقعا پیشرفته واقعا متحول ویا گشت وی نعمت پروردگار لخلق اقلیم کردستان تبریک و شادباش دویجم که و شکرنا وی سرزمینی خواه مینا دستگل و رفش چه بکن از سرزمین کتلی هاتی پرسیاره که بکم آنها هجمارا کرد لخراسانی چقاسه هجمارا کرد تو وقتون آماره که دقیقش کردان نهاتیه گرتن تو وقتون نهاتیه گرتن اقلا جهده که کردان منتقل کردن خراسانه تا نکو لبان جنگی دوره صفویه جنگی دوره نادرشاه جنگی دوره قاجار اقلا 1 میلیون کرد هاتیه کشتن روی که تا شکلی مرزین خراسانی و پراشوب و مغولان را ترکمنان و مغولان محافظت بکن. خب الان کردینه که لخراسانی نه بنا گشت کرمانجان شاخه کرمانجان و گشت شیعه مذهبن. خب جا شاترانلوی لخلخال شروع داره تره تا سرخسه یعنی تره تا هندوستانه کشوری نه ترکمنستان کشوری ازبکستان بعد کشوری تاجیکستان تا هندوستان تا افغانستان تا پاکستان کرده اون گشته کرده خراسانی نه متا پراکنده بونه الان. خب الان طول عرضه سرزمینه کرده نه خراسانی که تقریبی حساب بکی جسرخس تا گنبد قابوس شمال گنبد قابوس عرض بکنم که حدود 600 کیلومتر درجاتیوی های جغرافیایی جا مرزه باجیران و مرزه باجیران حساب بکی تا رباط زعفرانیه بین سبزار و نیشابور اوجی 350 کیلومتر پاناته لوی محدوده یان جا خلخاله یان جا رودباری و گیلانه تا قزوینه مثلا رولا تهران و بزرگترین مجموعه کردین خراسانی الان لتهرانه وانا قلعه حسن خان و شهریار و وانا حساب بکی تا ویجور مجموعاً حدود 2 میلیون نفر کرد خراسان ره. خب بعد چون لماره وانا بس نوی گپ کنن مثلا میرزا کوچه خان جنگلی کرد رشوانلوی قزوینه. خب وانا حساب نونه ناتن حسابه ناتن کارن حالی حدود 400 و خورده ایل و طایفه کرد لخراسان هست که جا اتحادیه مادام بنیانگذاری کشور ایرانی نه درسته؟ الان کم لورا رونشتنه و اقلیم کردستان گوشه امپراتوری ماده درسته؟ بنابراین آمار کناتی اگرتنه وانا الان لی حدود 400 ایل و طایفه لوی هنه اون چکد طایفه و تیره لکردستان ها ترکیه و ایران و قفقاز و وانو های نماینده ایوانه گشتی کن خراسان حدیثه و تیره و طایفه. بله کردین خوجهی هنه لخراسانی بری کوارین کوچ برکرین. بله هجمارا کی جانزور بری او کردین خوجهی گله کبون یا انجیر کوچ بر بونه فکر برای خب روزگاری فکر چیانیان یا اشکانیان یا پارتان وانا کرده پارتان ده درسته؟ گفت وانا اجینا فریدون چیانی و اجینا جمشید چیو ز تحمورس چیو جمشید چیو جوانا نجات جوانای. خب والا دوره اوله وقتی کتن این گوانا پادشاهی کردین چیانی مرکزی آن اصفهانو بعد بونه 2 شاخان شاخه جوان چیانان و جوان پارتانا چونه خراسانه جه طریق خار و برامین و ریو دامغانه چونه خراسانه شاخه خانواده رستم زال و سام و نریمان ابجی شاخه پارتوکونلوی چوز سیستان بلوچستانی. خب
بعد دیسا ساسانیان هاتن روی شهر ساسانیان دیسا جوان نمایندگی هات خراسانه جوان یعنی مرتباتی خب مرزین خراسانه گر خراسانه عظیم مثلا کل کردان داره گفتن نکن نمونه ایوان کرده باستان لهون دوستانی هنه ل پاکستانی هنه اگه بحثاتنی کردین ل خراسانی هم بکن خراسان با کوری خراسان نابندی نه کوچبریه که دن لور چه نبویا بسد ما بیکاری جوانان خل کوچبر دبه دیسانیان نه الان کوچ نشینه یا عمدن چروداره متحرک آره حدود فرض کن لسر هف 3,500 مالک کوچ نشینه خب وانی نه گشت کشاورزن باغدارن و لشهران وارد بازار بونه و لکاره نه دولتی نه ارتشن آموزش پرورشن لکاره نه دولتی استخدام بونه بله جانا کو کرد ل خراسانی کوچبری بازار اندن ببن جبر کو بیکاری ان کاسبی نبه بله عرض کنم که بیشتر مهاجرت کردن تهرانه هاتن مثلا فردیسه لجم کرج اصلا کرده کوچان فردیس چه کردن خب ونا کوچ کردن هاتن چون بیکاری ل خراسان شدیده خب و جماعت کوچنشین کو اسکندرگره گلی ساویر امکاناتش شو نکبده خب چون تو نه ناچار دام سا کارگری تن تهرانه نفشا نو نسل تازه نسل نو یا کردین خراسانی به کردی باش دزانن زمانی کردی در جیان روزانه دا بکارتینن بله اب کرمانجی خو گپ تکنده گپ گوتنیون کرمانجی بگشتی باشه یا انجی نسبیه نه باشه موسیقی آوان شعر و موسیقی و ادبیات اون گشته به کرمانجیه هم زمانه فارسی یاد گرفتن خب چون زمان رسمی ایران فارسیه ده هم زمان فارسی یاد گرفتن همین زمان کرمانجی تانکا دا گرفتن هنگ بگشتی هن هز دکن کو کرد گرینگیه ده و کردین بشندن کردستانی یعنی هنگ جرفتار آوان رازینه گرینگیه دادن و یان هنگ نرازینه جه دانستاندن آوان دیگلوه نه بفکر کرد خراسانه اگر کردان اگر مهاجرت نکردن خراسانه و گپ گوتنه سرلشکر سردهادور فرمانده لشکر خراسانه کل کتابی خود نویسیه اگر کرد خراسانه نوانان نکان نیمه شرقی خراسانش تو نبود نیمه شمالیش تو نبود ولی اینکه روسان و قورتو روسان خارو دیدی بعد خب وانا مرزبانه خراسانه نه نکا امنترین سرزمینه مرزی ایرانی مثلا خراسانه گو آرامش ریه فلان هه خب جنازه سوازی پیشرفتن ل پزشکی ل مهندسی ل گشت زمینان مقام بالاتر گرفتن جوی نظر اما کردستانی آره کردی مثلا تو فکر چی که مثلا شاید ادن فکر کنم کرده خراسانی اجباری این کشتان برنه نه ولی نبو چون خراسان دست شو مغولان خراسان گرتو تنها قوم کودکو که مغولان خراسان برخه شاه اسماعیل پیشنهاد شاه اسماعیل اول وانا کوچک منتقل کردن خراسان کن خراسان دست مغولان گرفت نه هنگوی که کردین خراسانی هنگ جه کردین لکردستان رازینه یعنی لکردستان چه لروشلا چه لباکور چه لباشور لروجاوا یعنی رفتار آوان دانستاندن آوان دیگلوه هن لی رازینه هن نرازینه چون نه هم رازینه بالاخره هم گره سرزمینی خود داگرنه همه جای ایران سرای من است چنیکو بدش از برای من است هم گره بالاخره خراسان سرزمینی من سرزمین ایرانیه هم درسته فرض کن 500 ساله جبرا کوچ کردن چونه ولی اب زمین سرزمین ایرانه کردستان ولی سرزمین ایرانه اقلیم کردستان سرزمین ایرانه پیوندی و یا جن و جن خوازی خزمایتی دیگر کرد هنه کردین لکردستان بطایبتی این پارزگاه ارمیه مثلا خوشی من خانجی من مثلا لسننده جمیل کریه خزانه نویش سننده جینه حالی یوی یا فرض که کرده سننده جاتنا جقوچان یا درگاز جن خواسته نه ارتباط فرهنگی هاتن شوین هیا نه پر ولی بالاخره هیا ارتباط هیا رفت آمد هیا دیدی پرانی او کردن خراسانی که کوچبر بونه دبکوین در دورا چیای آگری بن ویجا ماکو آگری او یعنی وقت بتایبتی زبارم پرانی جلالی و میلانی و آنها پیوندی و دیگر وان چوایا کردن بنیا چیای آگری بفکر چیای آگری بیشتر جلالیان لبینه
بعد بین دریاچه وان تا خوی کردن مامویانلو محمودیان یا قراچوریان لبینه کردن میلان لماکوی نه هیدرانلو سپیکانلو که هم بخواه سپیکانلو نه حالی دوی کردن میلانه مثلا الان لاسفرای نه لخود اسفرانه 43 طایفه کرد اسفرانه اون چه وان ناوی نکل لفراهنه چلا قفقازه چلا کردستان ترکیه چلا کردستان آذربایجان و غرب کشور نموداره وانا ناته بابان کردن بابان کردن جافکانلو وانا کشتلا خراسانه کاوانلو وانا کشتلا خراسانه شیخ امیرلو مثلا جدرس میهاتنه فرض کو وانا کشته خراسانه هنه نموی در دیروکا کردن خراسانی نویساندیه تاریخ وان بری تا کسی کدن دیروکا کردن خراسانی نویساندیه نه اولین کسی که ما قلم الانی پشت کو تا دیروک نویساند باندورا خو کرد تاثیر خو کرد سر جوانین کردن خراسانی جبو کو دیروکا خو ناز بکرد خیلی تاثیر دانی برای اینکه تا من کتاب ننویسی و کسی ندانی کتاب چیه کردان کتاب نخوان بعد که ما کتاب نویسی کردان شروع کردن کتاب خواندن الان مثلا تیراژ کتاب من زیاتر جا تیراژ نویسنده نه فارس و مشهده هم چون که کردان کتاب من استقبال دکن نه تنها کردان استقبال دکن فارسان جا استقبال دکن ترکان جا استقبال دکن ترکمن جا استقبال دکن تیراژ کتاب من جوان بالاتره خراسان تو جران روزنامه گوار به زمان کردی هبونه بلا خب روزنامه گوارکاوی رادیو کردی خراسانی و تقریبا 10-12 شمارش منتشر بود ولی مشکلات مالی هوی و ورده چون امکانات مالی تو نکن که مثلا فرض که سازمان اکشی تو نجمع حمایت بکن آلی داری؟ سازمان اکشی تو نکسا سرمایه گذاری بکن روزنامه و گوارش بدون سرمایه پشتیبانی دولت ناوه گوار این کردی به زمانی کردی ورن بالاف کردن ورن وشاندن هند آخوازه چه دکن؟ چه پشتیبانی و چه حمایت و بکرن؟ بکنم که همش دست به قلم دانه هم شونه واقعا شونه مجله و روزنامه لوه و تاله هم گره خب کار بکنه ولی چون امکاناتون نه کرد خراسان ایجا نظر مالی ضعیفن سال که وانا کشنشین اون گله دارون نکو وای که یک پزخواه فرض که 500 پزخواه بینه بفروشه نکوی لگوشه شرطی حولیه که مثلا معمولی بکره ساخوخانیه چه بکرد از نزدیکه حالی دیدی کرد خراسان بعض انقلابی وارد بازاره بون پیش از انقلابی گشت کشنشینون وارد بازاری نبود آنها تشتکل خراسان تی و شاندن تی بلاف کردن به زمان کردی و جا روزنامه با گوار به تشتکی نه اوان تو نین منتها رادیو کردی لسال 1335 خورشیدی لمشه برنامه برگزار کرد که الان جیهای رادیو کردی لخراسانی های تلویزیون بوجنور دیجی گاهی برنامه پراکنده داتینه ولی وای که تشتک جدی با دنبال بگردن سرمایه گذاری با مثلا بیشتر کردانجی خالی حق و حقوق نه سواناجی برنامه داینه نه تو نتوشک نه کردن خراسان چقاسی و حتی چه آسته که کلتور خو فرهنگ خو پاراستنه چقاسی پابندی فرهنگ خو نه و به تایبەتی جی او نریتن کردی دیتالن کردی و چوا پاراستنه چوا هم ریوه دبن فکر کردن خراسان یا فرهنگ خو علاقمندان جیروجه نوان موسیقی وان فرهنگ عامه وان عالی اوی وانا گشت تا نکاب نسل و نسل هانی نه جیان دنمه ام نکا وظیفه ما که وانا مکتوب بکنه آرشیو بکنه وانا داگرنه مثلا من حدود 400 خورده آهنگ مقام موسیقی من جسال 45 ورده من واز ضبط کریه آرشیو کریه خب حالی دوی یا فرض که مرکز اسناد ما چه کریه من موزه لوی چه کریه خب موزه فرنگی کرمانچ وانا خب ما هزینه خواه کارا کریه ولی تو دست نکو یاری به همه کن حالی دوی جبلی و چند چالکوانی دنجی کو کار دکن کسانی دن هنه یعنی پرن او کسی کنه حول بدن کلتورا کردی بله البته نکو تقریبا 7-8 سال که جوانی نکو هات نشونه دانشگاه فارغ التحصیل بونه هر چه کتابچه نویسیه سا گنده خارا فرض که سا ایلو تایفهی خارا سا سرزمینی خارا کتاب نلو ماردا نویسیه تقریبا 30 نفر
هر کدام کتاب چاپ کردن قچه کتابش نه چاپ کردن و بخواد تحول که و باعث خوشحالیه یا لزمینه شعر و موسیقی رن پیشرفت بویا حالی دوی اون کارنا یعنی کردان و شکلی فرنگی خود داگرن ولی تو کسان دولت جمع حمایت نکریه باشه دماکو و کلتور خو سام پاراستیه عندك جمره بحث بکی کردن خراسان چوان نوروز پیروز دیکن مراسم نوروز چواب ریود خب اب کتابک منویسیه آداب و رسوم آیین‌های کردان لباره نوروزش من مقاله که طولانی نویسی که لمجله کردستان چاپ بود اب کاک برام ولد بیجی لویل انستیتوت کرد اب چاپ کرد کلا خب آیین نوروز وای که یعنی جنازه کردان سال تقسیم ده دو شقم یعنی مقدمه نوروز مهرماه اول مهرماه آلی دست بکا پاییز چون مقدمه سازل مقدمه چه ده یعنی فرض کن بهترین خوراکی خواه تهیه کن درشان سال نوروز داگرنه حتی بهترین کنده ای که کنه بخاری یا کنه اوجه شفتینن خب ویژه وایران داگرنه سال نوروزه خب کلتش که سال نوروزه به ولایت ذخیره بود بعد هات گیشت نوروز چهارشنبه سوری بله چهارشنبه سوری که آخر چهارشنبه رویشن چهارشنبه سوری شده بشن خطی کرمانجی خراسان با پیره نمده گوتن و نشانه قیامه کاوه آهنگره بر ضد ضحاکه چون کاوه گوت که شب چهارشنبه آخر سال لسر خانی خواه آر بکن وانو لچهارشنبه لسر سالی خواه آر دکن بعد کوزان لتخنه هر دیدشینن و کوز اشکاندنا علامتش چیه خبرنگاریه سر صدا ایجاد بگو خلق بیاد تقوت روخه خلق بزانه نوروز بزانم بیان حالی و چهارشنبه سوریه بعد فالگوشیه بعد وان کارانانه چهارشنبه فالگوشیه چی هندکیش مرا فالگوشی و یک ترانه در خانیان هر کس که آرزوی خواه نیت خواه ترانه در خانیه گوچک دهن سر صاحب خانه ببین وا خزانه صاحب خانه کسی که لوی خانیانه چه گپان گپ تکن هر گپ که گوتن اولین جمله که جوان بیستن اب سوال فاله وان فالویه از مثال اکسا جنبایی لخم بله یک جوان جنکانا و خزان نبو یعنی حامله نبو بعد حامله بو هنگا آرزوی خواهو که وا ایکولا زکیویه بو لاوک کچک نبو لاک بو ده تره در خانی جیناری خواه گل اثر گوشت اثر روین میره وی خانواده ای و جنه خواه رویش جنک و مانگای ما یعنی مادگاه ما که ای سال بزه گولچه خواه بینه خواهی رم که گولک نیر بو بکنه گا یعنی گو ساله ای ویا نر بو بکنه گا خواه دفعه جنکو وارد او چرت مالیتی خو یا خزانه ما لاوک بله و بعضی لاوک دا بله 4-5 ماه لاوک منظور ونا فال گرتن اعتقاد خواهنه یا مثلا شب آخر چهارشنبه سمنی دکرینن دیسا فال گرتن و ناوی خواهن نویسن تا موریک داویش نورته کوزه دیسا جای ورته خواهن بعد شب آخر چهارشنبه بعد هنگام 28 اسفند غروب 28 اسفند ساجد راشمی علفه مردانه یعنی ترن اثر گورستانان مرده نخواد چه فاتحه دخوینه صافانه آره فطیر و شیرینی پخش دکن اصلا ارواح مردگانه خواه خب شب آخر اسفند 29 یا 30 علفه زندانه وای زندانه که هنگاه سوانی دا نوروز وارد دوا نوروز که وارد دوا تر پیشیه هنگاه میره نوروزی آغاز دوا نوروز بگی و نوروز بگ همون دو شاخان میران نوروز بگ تشکیل دن گروه خواه جناجی نوروز بگی دیست هر یک جوانا تشکیلات خواه برست واحد تو جارنا سترانان جیده بجی و جارنا هن موزیک جلی دخن تنبور دخن ساد دلی خارا ولی ساد دلی خالی جبو کردن خراسانی بگیشتی چه دولمندیه که موزیک کردن خراسانی هست
موسیقی ها کرده خراسانی اگر بیشم که جگشت موسیقی ایران بالاتر برتر پرتر قبول بکن بله شما برای اینکه تمام لوی 500 ساله که هم جورات شونه بیالیه هر اتفاق سامداکتیه لموسیقی منعکس بیا یعنی تاریخ من موسیقی من تاریخ من هم جا قفقاز و جا فرض که کردستان نکای ترکیه و جا سوریه و حرکت کردن چونه تا هندوستانه و اقوام گوناگون و مختلف ما ارتباط برقرار کردیم متقابلا ما فرهنگ جهو ورگرتیم و والا موسیقی ما اثر دانیه هر اتفاق که داکتیه آهنگ چه بویه مثلا بفکر امسا تولد خزین موسیقی هست سو مرنی آدم موسیقی هست حتی سو دزکرنی موسیقی هست دزدی موسیقی کار هست بعد یک ارمانجه خراسانی موسیقی مذکر مؤنث است در فارسی تن مذکر مؤنث مثلا نیرومه ونه هنه عرض میکنم که موسیقی خراسانی فوق العاده غنیه لدو قسمتان اجرایه یعنی 3 قسمتان موسیقی که اخباریه که لوتیان دایرزانان یعنی کاری رادیو نکار رسانه گروهی نکار کرد وانا آهنگ کل درجه پیدا دو کشته کردن ولات اگران و آهنگ پخش کردن گروه بخشیان سازه وانا دوتاره وانا موسیقی اندرونی کاره وانا گروه کوسانان که نکاش از زمان قاجاران ورده و از زمان صفوی تقلید عاشق و وانا ایشان عاشق سازه وانا هنگا سرنایه دوهوله کمانچه قشمه وانا سازه وان کوسانانی عاشقانه بعد دایره مخصوص یه جنان بود ولی میران جلته هست بعضی نی نوازی هست که نی چوپانی نی شوان که معمولا نی یه شوان فضای آزاده وانا سازه آلات موسیقی کرمانچه من ها تو گروپ تو کومن موزیک این کرد خراسانی هن اکو بر همین وان لحمو ایرانی بلاف ببین کار نبوله بی زمان عرض کردم که فقط لسال 1335 که رادیو کرمانچه خراسان رادیو کردی لای تشکیل بود دوباره موزیکی دادی بشم گروه موزیکی هن اکو همو ایرانی داد ناوه وان ها بلدنگی وان ها بله عرض دکم هنگا جوی وقت موسیقی ضبط بود بعد من موسیقی هانی تهرانه بر حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی وان موسیقی دانی نه قدیم وانا من بگشت بر لحوزه هنری اسلامی وانا ضبط کرد فیلم برداری کردن که لایبوی آرشیو لوزارت فرهنگ هنر من بر لای اجرا کردن که بونه آرشیو ولی آرشیو نه آتیه دست خلچه خب من وخاشی حدود 120 ساعت من موسیقی ضبط کردی و آرشیو کردی که مالا من لگونده منم رئیس کلیم الله توحدی هلبسوانو نویسکار کرد خراسان گلک سپاس بوده که تو میوانی هفیوینا سپاسگزارم دسته در نکو تشکر دکتر گلک سپاس بواشی که هند تماشاوانین به هفیوینا به جاری بون هفیوینا به جاری بداوی هات بمینه